سیسیل، جزیره‌ای در ایتالیا، دهه 1900 میلادی، جا و زمانی که تاریخ هیچ وقت اون رو فراموش نمی‌کنه، چون که در این زمان و مکان اولین گروه‌های مافیایی شکل گرفتن. آقا بریم. درود به شما دوستداران گیم، من پوریم و اینجا پومو گیمه. قراره که با همدیگه جدیدترین بازی مافیا، یعنی مافیای 4 یا همون The Old Country، یعنی سرزمین های قدیمی رو با همدیگه بازی کنیم از اول تا آخرش. این بازی در سیسیل جریان داره، جایی که داستان اصلی بازی رو روایت بکنه، یعنی پیدایش گروه های مافیایی. ما قرار نقش یک کارگر معدنی رو اجرا کنیم که سختی‌های زیادی کشیده و بهش زور میگن و ما قراره که با این زور مبارزه کنیم. گیم پلی بازی حدود 10 ساعت و برخلاف 2 سری قبل این فرانچایز بازی ورد گیم نیست و یک خط داستانی رو قراره که پیش ببریم. ما تلاش میکنیم که تو 10 پارت 1 ساعته این بازی رو تمومش کنیم. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون بیاد و تا آخر ویدیو همراه ما باشید. بدون معطلی بریم سراغ بازی. برادر جان نمیدونی چه دلتنگم. خب رفقا، این منوی اول بازیه. همونطور که میبینید یه موسیقی بی‌نظیر داره پخش میشه و من از همین اول از این موسیقی خوشم اومد. امیدوارم که بازیش هم انقدر جذاب باشه. میریم تو بخش ستینگ، یعنی آپشن، بعد بخش ستینگ یه سری تغییراتی رو قراره انجام بدیم. میریم تو بخش گیم پلی، درجه سختی رو میذاریم ته تهش هارد. مدیوم و ایزی مال پسرای خوبه. ما قراره که هارد این بازی رو اجرا کنیم. فقط امیدوارم که از این کار پشیمون نشیم بعدن. امیدوارم. عوضش کردم. میایم بیرون. بخش گرافیک ببینیم چی داریم. همین کوالیتی میذاریم بمونه، اینم دست نمیزنیم. لنگویج، رفقا این بازی تو سیسیل ایتالیاه، پس بهتره که ببینیم اول داره سیسیلیان دیگه، میریم سیسیلی صحبت کنیم. تکساشو میذاریم، یعنی اون نوشته‌های پایین بازی رو، اون حرف میزنه نوشته‌اش میاد و زیرنویسشو میذاریم اون انگلیسی. ما انگلیسیش هم بازور میفهمیم، میاریم بذاریم یه زبون دیگه. نه سیو میکنیم و میایم بیرون. این سیسیلی شد، اینم انگلیسی. سیسیلیان سیسیلی میشه، نمیدونم، من مثلا زبونشونه نمیدونم چی. میریم نیو گیم رو میزنیم و دوباره این قسمت ها رو اوورد برامون. میبینید استارت نیو گیم، بریم سراغ بازی. تشکر بشیم. چه صدایی. سیسیلیا. امیدوارم درست تلفظ کنم انگلیسیشو. صدای سنگمنگ میاد. متوجهید شما؟ یه چیزی 1904. چراغ نفتی. این کبریت توکلی ها. مووت، حرکت کن. رفقا یه ایده ای دارم. میگم که زیرنویس بازی رو به فارسی براتون بنویسن، بچه ها بنویسن. و اینکه خودم هم تا جایی که میتونم ترجمهش کنم و بگم دیگه. ترجمه که نمیشه گفت، یه چیز در و داغونی ازش در بیاریم که حداقل بفهمیم چی به چیه. میگم ولی زیرنویس رو بعداً این ویدیو تموم شد براتون بذارین، یعنی شما با زیرنویس فارسی ببینید.
No auto de sotterramo. Sa minchia che me ne vai senza. Meglio se non ci mettiamo assai. Se quei non è veri, siamo consumati. E tenne forte. Non trascorso. چون من نصف این زیرنویس رو نمیبینم، گوشیم دقیقا جلوش قرار داره. میدونید دیگه من دارم با گوشی ضبط میکنم، C'è caso t'aggiusti. دوربین نداریم، امکانات یخی. خب میگه اینجا رو یه سرچ بزن. از زل آوار چی میخواد بکشه بیرون؟ Muovete, ne esce là. ما اینیم دیگه. کارگر معدن بهش هم میخوام، جفتشون کارگر معدنه. نسبت اینا با هم چیه نمیدونم. آقا گمون کنم اینا پوله. Forza che ci siamo. اینا پوله و خرکیف هم شدن قشنگ این دوتا. این نامه پامه چیزی بود، نوشته بود داشت باشه. Che tu puoi? بذارید ببینم من میتونم بیارم اینو این ورتر. انزو E do giocattolo che minchia è? Avere quando arrivavo, cavallo. Mo la somma pace. Minchia. Generoso assai fu. E cavi se mannescere con un کجا داریم میریم ما؟ picca di vero una così meglio è. State ammucciato non fare minchiate. Ce la può fare? Se. Ogni volta che te paro il culo mi finisce male. Ci va padre e tutto padre quando ne esce. Con dove tu so che mi venni a pirrera per pari i debiti. Sì, dov'ero ci scippo il cuore. آقا چقدر سخت حرف میزنه. Amone. بریم بالا. È meglio se i piccoli ammucciamo il doco. واقعا سخت‌ترین شغل کار در معدنه. Ai sarà cura. La gente è disperata. Manca picca e se baissate nella samola re spade. Insieme a due momenti. چرا هیچی پس اینجا نیست؟ A te che te ne fotte? آها وایساد من میگم زایشم. Sì, signore. کارگران مشغول کارن، رفقا سخت. Ave ore che veniamo metto. La moglie capace che si fa. عجب آدمی. این سرپرستشونه مثلا، بالا سرشونه. بیچاره میگه من نمیتونم کار کنم. عجب آدمیه این. میشه فشاد. میگه این پایین نمیتونم نداریم فکر کنم. اینو ببرم این ورتر. ورتر چطور؟ ای بابا دیدی چی گفت؟ گفت اونو ولش کن من انجام میدم. ما یه آدم لوتی و مشتیم، گردنگیرمونم سالمه همینجور که دیده. اوه کنم رفتیم رو مخیم. یه جلو دماغتو نگاه کن پسر جون. پاتو از گلیم خودت دراز سر نکن. ما این ضرب المثل رو داریم، نیاز نیست از کلمات سیسیلی استفاده کن، از جملات سیسیلی. یارو داد زد همه تون برگردید سر کار. این از این آدمای بیگاری بکش از کارگرا. میخواد کارگرا تا بوق سگ کار کنن، پول کم میده. قشنگ معلوم بود ازش چیه. سرپرست این باشه. ببینید مدیر اینجا، رئیس اینجا کیه.
Ora di قشنگ mangiare. بردهداریه. Ma domande pure. time to eat. یه وقت غذا خوردنه. اینم سرپرسته. Meno male che i levammi i piccioni. اندازه کارگر رو بالا سر اون هستن که. Tenevano sotto terra. Io torresse. Tenerle fora pericoloso, eh. Ma è così o le perdiamo? Vedere cosa uomini viene a controllare. Avessero a fermare un travaglio, potessero arrivare anche scorsi. E si cercasse? Guarda, non se lo permette. Bella madre. Da lì a luogo. Aveva anni che non vedeva un Lo fumo. اینا چی شده؟ Che sta succedendo? اوه Ci pensiamo noi. اونجا رو Mamone, recce una preghiera a Santa Barbara sotto fa sentire meglio. Dice che stesso vanno canoaggi e continuano a travagliare. Può adesso. آتش فشانه؟ یا موشک زدن؟ Ogni volta che cacciano qua fuori per pigliare una boccata d'aria, ma rimandano un po' di tasso. Proteggimi la punta. ماینرم معدنچی. این ماینر رو تو این چیه؟ Pace, آه دعا del میکنه. Figlio e dello Spirito Santo. اینجا میان دعا میکنه. Hai meno una cianticchia. Secondo te mi protegge Piero? Vivi siamo. O sbaglio? Ragione hai. Meno male, Ignazio è ancora un chioreo. Vedremo un socchiave oggi. آها اینجا جاییه که غذا میگیرم فکر کنم. این دود ازش داره بلند میشه و غذا چی هست حالا؟ آبگوشت مشتی. آبگوشت بز باشه. So che noi mangiamo oggi? Nient'altro. یه امروز چی داریم برای خوردن؟ هیچی نداریم برای شما. Avete questioni? یه Qual è مشکل من نیست. Volete mangiare? Cattatevi un orologio. یه دیر اومدید غذا تموم شد غذا نداریم. مشکلی دارید با اسپادارو صحبت کنید. اسپادارو کیه؟ نمیدونم. Lo sai che significa questo? Vai. اسپادارو اینجا نه اسپادارو که نمیتونیم. چه سنگ حقیقی کردن که Via tocco frate. این باخت قراره یه کاری بکن. یعنی ما باختیم انزو ماییم قراره یه غلطی بکنیم. نمیدونم. از پشت بر آها قراره بریم این تو قایمکی غذا بدوزیم. این چیزی که من فهمیدم. حالا شما دارید با زیرنویس میبینید همش متوجه میشید دیگه. اونجایی که با قایمکی بریم نباید ببینتمون. avoid detection. من چجوری اینجا رد شم؟ خب بپرم اونور دیدنم. خب رفت بپر بالا بسر بپر. آها مثلث میپری. شم زبطر میزدم. Lo scordasse che tu che ci fece spadare all'ultimo autista. Ragione avevo, no? E cominchia se ne fu. A me piaceva il tuo autista. Ciao Vulcano hai scosse. Non gli occhio vuole travagliare. Gaetano Monet. چه بازی قشنگیه. اونور نمیشه و وایسیم این بره اونور. رفیقمون کمک کرده. زد یه چیزو شکونیم گم شه بره اونور. Zitto te, ma finisce che a sparare mi fa un culo per colpa tua. Ora polizia. ما Sì. وارد اینجا شدیم. امیدوارم کسی اینجا نباشه. Chiusa. چه پروتکلی دارن برای نگهداری این غذا. Sarà pure funzionava. درش قفل بود. احتمالاً باید با این بازش کنیم. چیه نایفه؟ سوهانه چی؟ خب میتونی با این میگه بازش کنی. دایره رو میزنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. خب خودش بازش کرد. نیازی نبود کاری کنی. این چیست؟ این یه نامه اداریه رفقا. تا جایی که میدونم پایین جای امضاهای مدیر عامل این موارد اون بالا دیر میگه سیگنور اسپادارو الان اسمشو شنیدیم. این یه نامه برای اسپادارو اومده. اون اولم که اسم
شرکت رو نوشته. ما اطلاعاتی که برای ما نوشتی و خوندیم، فعلا نمیتونیم با درخواست شما برای نیو تولز یعنی ابزارهای جدید موافقت کنیم. ما این سطح دغدغه و اینجور چیزای شما رو درک میکنیم و متوجهیم که شما چی دارید میگید و اینکه یه چیزی که فهمیدم اینه که یعنی تا همینجا که گفتم درسته، میگه ما میدونیم ابزارهای جدید میخوای برای اینکه بیشتر در بیاریم، ولی هر گونه هزینه بیشتر برای ماشینالات و اینجور چیزا ابزارا باید یه سود بیشتری به ما بده، درآمد بیشتری کسب کنیم که فعلا همچین اتفاقی نمیفته. ما هنوز هم توصیه میکنیم که با افزایش شیفت و یعنی یه شیفت جدید مثلا شبونه هم کار کنن، اینا چند شیفته کار کنن، با اینکه مثلا بهشون چی کار کنه، یه سری شیفته جدید و اضافه کاری و اینجور چیزا به اون سوده برسیم. یعنی ماشینالات یختی، ماشینالات بهتون نمیدیم، از کارگرایی که دارید بیگاری بکشید. این قشنگ این بردهداریه، همون جوری که بهتون گفتم. از رفتار اون یارو سرپرست اونجا معلوم بود بنده خدا میگفت من نمیتونم کار کنم، داشت میز چک و لیدیش میگه باشه کار کن. بعد با احترام The Board of Directors هیئت مدیره کمپانی، یعنی شرکت چیز مدیترانه مرکزی همچین چیزی، حالا شرکت مهم نیست. این یه نامه محرمانه بود فکر میکنم، اینجوری که بیرون دارم مراقبت میکنم قطعا دست هیچ کسی به این نمیرسه، حتی خود اونا. این من یه سری آذوقه جمع کرد. کجاش گذاشت حالا اینو؟ کجاش گذاشت؟ نمیتونم درک کنم اینو. از همین جا در پوشیشم خارج میشیم. در که نیست، راه فرار پوشیش. میگه کمکم دیگه پسر جون، پسر. این هر دفعه کوچیک‌تر میشه. خدا من نمیبینم، یعنی درسته ترجمه یه مقدار بده ولی واقعا نمیبینم. Minchia, se posso sapere che ti successe? Mi vennero a pisciare. Ma poteva tenere chiù. Quando arrivavo Merlo pensai che era tutto consumato. Lo sentissi che dicevano? Era per rilevare. یعنی درباره Maucio non aveva a preoccupare. معدن شرقی اینجور Paghiamo چیزا uno دارن صحبت con کنن. nappi e nappi. این دوستان عزیز. Troppo festante mi parete per essere هوا داره scemi che تاریک manco میشه، یه مقدار mangiano. تصویر خیلی داغون داره. Non so شما cazzo به to. تصویر من نگاه Vattene a نکن. leccare il cioccolo a spadaro. Testini, parravoli. مشتاقم اسپادارا رو ببینم، خیلی الان ازش حرف زده. این چیسته اطلاعیه پیامی برای همه کارگرها. این میگه که لازم اجراه، بعد میگه به دلیل تقاضای رو به رشد این مشتری‌ها و اینجور چیزا و به دلیل زمان از دست رفتنمون به خاطر زلزله که قطعا داره زر میزنه، ما نامرون تو دیدیم دیگه. به خاطر چی داره میگه؟ به خاطر اینکه نمیتونه ماشینالات بخرن و ادامه این قطعا میخواد اما کار بکشه. میگه همه کارگرها باید یه شیفت اضافه علاوه بر اون شیفتی که داشتن و وایسن کار کنه به خاطر زلزله که دروغ بیش نیست، داره سرمون شیره میماله. میگه علاوه بر اون مسئولیتایی که داشتن باید آوار برداری هم میکنن، یعنی سنگا رو جابجا میکنن، همین کاری که ما داشتیم میکردیم. همین بقیه‌شون بخونید خودتون دیگه. بعد میگه همه کارگرها تقاضا میکنن که بیان از این فرصت استفاده کنن، اگرم نمیتونید جاتون رو بدید به کارگرای مشتاق. در قطعا هیچی مشتاق نیست که این کار رو بکنه. این قشنگ داره ما رو گول میزنه این نامه. بعد میگه که by order of
سیگما روگر و اسپادارو. باز سیگما رو یعنی اسپادارو اینجا هست، میگه یعنی تقاضا شده از این اسپادارو. الان یعنی ما باید بیشتر کار با چی؟ با نرخ معمولی هم گفت حساب بکنه، یعنی نرخ اضافه کاری هم حتی نمیخواد بهمون بده. غذامون هم که دیدید 5 دقیقه دیر کردیم نبود، مجبور شدیم بریم بدزدیم. پس وضعیت اینجا واقعا نابسامان داغونه، نمیتونم فوش بدم. نابسامان میگم. Manca pecca. Una para de mesate. این همونیه که اون پایین بود. Senti, ma leggi un'altra volta. میگه میشینی برام بخونی دوباره؟ یعنی یه بار خونده قبلا ما که ندیدیم. شاید بردنم با این قایم کردم، اولاشو ترجمه نکردم چی میگه. Beddo Rozio. Come siamo? Spero che è tutto a posto. امیدوارم که حالا خوب بشه وقتی اینو میخونی. من از آمریکا دارم باید صحبت میکنم. Se ci riesci scrivimi. Meglio ancora. Venite in یه امیدوارم که من بپیوندی به آمریکا. من هم به صبحونه اینجور چیزا رو دارم میخورم. تخم مرغ و استیک بود ندیدم. آره استیک نه، تخم مرغ و استیک میزنم. اینجا داری نون خوش میخوری، اونم با دوزی پسر. جبر جغرافیایی. Non mi vedete più. A questo che mi faccio ammazzare retta a rose. Amone, forza. Oh, fammi travagliare. Oggi میگه ما no. همین الان Doppio تمام کردیم. turno. یه اسپادا رو Vado ازت così come خواستم no. دابل شیفت کار کنید، Forza. شیفتتون رو 2 برابر کنید، 2 برابر از چیزی که کار میکرد. مهم نیست برای من تازه الان تموم شده شیفتتون، باز باید بیت کار کنید. دیدید گفتم اینا اجباره. اون نامه‌ای که نوشته بود الکی بود برای اینکه نفهماشون باور کنن، ساده‌هاشون باور Da کنن. sotto a nudo ci scende, sono abbessano tutte cose این اون prima. سرپرست شغل است. È vero. Lo fate veramente. اسپاداروه. Minchia che mi sta facendo perdere میگه tempo. کی داره وقت منو تلف کنه؟ این Lo یارو. spadaro. Federico e i suoi uomini non tornarono dal nuovo deposito. Qualche problema c'è. میگه اون نیروهایی که Ti از dispiace دیشب رفتن رو assai. برنگشتن. Pregherò Pirri, stai خیلی tranquillo. متاسفم براشون. دو عجب. Scorso ci furono. Capace che crollarono i suoi segni, c'è gas, oggi میگه cosa? هنوز برنگشتن. این Guarda, داره ci میگه pensiamo, no altre. Tornate a venire متاسفم a براشون دعا میکنه. به مسخره گفت خطر. بعد این گفت یه سری مشکل داره اون پایین، گاز نشی کرد و اینا. قبلی هم منو برنگشتن. میگه رسیدگی کنه. کاروسو میخواد ما رو ببره. انزو نبود، چرا میگه کاروسو؟ گفت اون پایین یه سری نشینا هست. اینم گفت به درک برگردید سر کارتون، من ربطی نداره. اسپادارو نامرد روزگار اینجوری که تا الان فهمیدیم. ما دوتا بیچارم فرستاد پایین، همون جایی که اون یارو گفت نشیه گاز داره. The deep mine، این اعماق معدن. Avena nova giù in profondità, per cui un bacino minchiate, accruate Federico e so carose e magari refrescia. Come sentiamo, Gas? Ci avessero essere un pochi rumeri, se ne accruate una, buttatevela appresso, e giù sapi che fare. Vai avanti io. Il Signore l'aiuta. Muovetevi! È un donnete خدا sul کنه. prezzo Facciamo accruate. e ne sciamo. Amone, piglia la خدا numera. برسه Su Svamba c'è Griso. دوباره این چراغ نفتی ها، E dopo che facciamo? E secondo te, ne lo amore coglione? دوباره این Mai te ci mandare a fare prove per gas? جاباریکا. Io ho sentito solo il suore sui Saperrera. یه سرچ برده میسیم ماینرز، یعنی برید دنبال اون Vicina, ma معدنچیایی که گم شدن بگردید. آها همونایی که یارو گفت رفتن نیومدن Minchia, هنوز. non si passa. این چیست؟
میگه راه بسته شده و تونل آنستیبل، امن نیست، not safe، غیر قابل استفاده است. we get more support، میگه ما به کمک بیشتری احتیاج داریم. open a small passage to the neighborhood tunnel، میگه که یه راه باریکی، یه گذرگاه کوچیکی به تونل همسایمون زدیم، پیدا کردیم. seem just beyond here later. Ama trovare un altro passaggio. Federico! Da sotto sì! فدریکو رو داره صدا میکنه. شاید یکی از اون معدنچیه. Niente. nothing، هیچی نی. چی شد پس؟ الان من چیکار کنم؟ یا برو یا بیاد، یا بذار ما بریم. چی گلی؟ هنگ کرده؟ این راهو ازش اومدیم؟ نه این راهو ازش اومدیم. پس اینو میتونیم بریم. Potremmo passare da qua. Carrere idea, sogno. Occhio vivo, mi capisci? کنم داریم اشتباه میریم. Ricca crollarono tutte cose. Oh, cassotta. درست بود. این چیست؟ Son so qua a travagliare. Ci Non vu. so. Troppo silenzio c'è. Ci successe qualche cosa secondo te? چقدر پایینه پسر. Se sapessimo, capace caccare, insomma. L'acqua speria. آها داره این آب کوزه رو نگاه میکنه خالیه یا نه. الان مثلا این خالیه، Senza acqua. کوزه آب هم هست قطعا. چرا آبه یا غذا؟ نه آبه دیگه قطعا. چرا خالیه حالا؟ خوردنش. Soli rocco sotto. هاش به فنا رفت. این یه نام هست فدریکو، همونی که این الان صداش کرد. میگه فدریکو این از طرف فکر کنم این اوموری میوه، زنشه، دخترشه، گرلفرندشه، هرچیه. You work so hard for us. میگه تو برای ما خیلی سخت کار میکنی ولی ما خیلی دلمون برات تنگ شده. یه وقتی تو یه بار که تونستی پولتو جمع کنی و برگشتی به خونه، ما آرزو میکنیم که تو دیگه هیچ وقت بر نگردی و پیشمون نری، یعنی نری دوباره معدن. میگه ما برات یه کار بهتری، یه کار دیگه پیدا میکنیم و نزدیکتر. away from، یعنی نزدیک دیگه کوه نباشه، نزدیکتر به خودمون باشه. پدر من یه بلک اسمیف رو میشناسه، آهنگری رو میشناسه که ما میتونیم تو رو به اون معرفی کنیم. یه دعا میکنم سریع تو رو حفظ کنم، پیش خودمون داشته باشم. همچی چیزی دیگه. Federico! ببخشید اگه اشتباه دارم میگم. قطعا وقتی شما دارید این ویدیو رو میبینید درستشون بغل نوشته. پس بیچاره فدریکو یا کیه؟ Minchia! آقا من دلم گرفت. این فدریکوه فکر کنم. گاز. او نشی گازی که میگفت. فدریکو به فنا رفته که چه نامه. Ci vedono noi da pigliarle su saccollo. چقدر ظالمه این اسپادا رو.
من نمیگه گاز. خب اینو خاموش کن. وای خاموشش کن. خب بودو الان تو بازی کردن نیست و فرار کنیم. بیچاره اونا رو هم نتونستیم بکشیم بیرون که. فدریکو برو داداش برو. Una volta che siamo fuori, ci riusciamo. برو دیگه. یا والا دست منو بگیر مشی گلی. آقا من این بازی خیلی خوشم اومده. ما قطعا قراره دهن این اسپادا رو بود سرویسش کنیم. شاید یک کجا میدونه خب تریلر شده این با یکی میجنگی بعد بازی مافیا. البته که هنوز ما یه کارگر معدن ساده ایم. یا حتی من قراره یه غلطه بکنیم. آقا این چجوری میخوابی؟ باش شرکی داستان انتقام گرفتن. نه کنسل نیست. چجوری؟ سنگ افتاد و پاشید چی نشد. او راهش رو هم نمیبینم دیگه انقدر تاریک شد. آقا خیلی من ویدیو داره تاریک میشه. اینو یه ذره دیگه پیش ببریم و تمامش کنیم این ویدیو رو. آریا بودو به پاولا تو میتونی. خیلی خفنه بازش. دوباره مثلا من تا الان چرا این آتیشا نمیزد؟ همین که اومدیم بالا شروع شد دوباره. آقا دیگه رسید. نور رو دارم ببینم. بیا که خلاص شدیم. چی میگی؟ او ولش کن. خودش بری پول مال دنیا ارزششو نداره. برنگردی یا خب همین اینجاه. آره شاد. تمام. آقا خیلی ساده رفیقه شد دست داد سر هیچی. نتیجه اخلاقی اینه که مال دنیا ارزش جونمون رو نداره. جونمون خیلی با ارزش‌تر از پوله. با اینکه بیچاره و بدبختم باشی، یعنی شاید باشی، این که بود دیگه قطعا بیچاره بود. به خاطر پول دارن اینجا کار میکنن و این همه سختی میکشن. اگه بیچاره نبودن که نمیومدن اینجا بیگاری بکشن. ولی خب ارزششو نداره دیگه. سرت هیچی مرد یا. من از این بازی خوشم اومد. این قراره یه جا بد انتقام بگیره. اینا بیرونن اینجوری هن؟ یعنی تو گازه تا بیرون اومده میگه اونایی که تونستن فرار کنن برگردن سر شیفته. داداش بی خیاله. برو بزن دهنه سرویس کن. بزنش. عجب انتری. بوقو بذار حتی برای اینا شاید گیر بدن. میگه اگه میخوایی زبونتو نگه دارید مراقب دهنت باش. این تو بفهم چی داره ازش خارج میشه. آها خوشم اومد. بزنیم بهتره کنیم اینو. حالا با چی میزنه؟ دایره. ببین پدر سگ انتر
Amoni! رفیق من Ah, مرده voglio میبرد سر recà! کاره O descanse! Bastardo! میمیر زب در نداریم میمیریم اشتباش نمیریم با چرا هرچی میزنه داره میخوره این نخورد Zucchera mia minchia! خیلی من این موزه خوشم آمده رفقا Non ma toccare! Tu vedi, Caruso! Chi stanno una cosa per i picceretti con Mattia? بابا اینا چرا دارن تشریح Socamenca! میکنن یه بریزید سر Raffare این per دیگه chi che facesse! البته اینا سرکارگران اون بیچارات گاز خورده شدن مسموم Mi scazzaste la minchia! Cosa Volevo finisce fare da le nessuno, gnate, ora ne esci il coglione! اوه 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 ضعیفتر از اونه Assai da remere! Per la maniata le ossa! الو سخون میگی پاشو تو رو خدا یس شبیه رفیق شریدر شد استاد اسپرینتر بچه رو خط انداخت توش یارو به جای بنفش ما هم خط انداختیم من یک کتی رو بودیم ما مرده آقا اسب چه ساده ی اسب اومد پیشیم اسب دار شدیم از اینجا بزنیم بیرون همون کجا داریم میریم نمیدونم کجا میریم هیچ ایده ای ندارم میره بیابونی جای دیگه ولی تو تریلرها که من دیدم این موهاش بلند بود چند وقت بعدش بود فکر کنم آقا من دیگه خیلی تاریکم من خودم دارم میترسم بازی تازه شروع شد و من همین نیم ساعت 40 دقیقه ابتدایی کیف کردم با این بازی امیدوارم شما هم کیف کرده باشید از اونجایی که من خیلی تاریکم تیتراژو ببینید و دیگه خدا نگهدار تا ویدیوی بعدی هم قول میدم زود بذارم و تو روشنایی هم باشه این ویدیوی من داغونه من خودم دارم میترسم شب خوابم نمیبره اگه اینو ببینم ببرم پس ببینید لذتشو ببرید اگه خوشتون اومد لایک بکنید کامنت حتما بذارید کمک میکنه که ادامه بدیم کانالم دنبال کنید اگه از آپاراتید از یوتیوب هم هستید سابسکرایب زنگوله کنارش هم تو جفتش بزنید که به محض انتشار ویدیوی بعدی از اون باخبر بشید کامنت حتما برام بذارید انتقادم بکنید روی چشم با آغوش باز میپذیریم و تو ویدیو بعدی قول میدیم که بهترش کنیم البته دوربینو که نمیشه بهتر کرد همینی که هست میدونم من نیام امیدوارم خوشتون اومده باشه دیگه تا ویدیوی بعدی بدرود اینو ببینید تیتراژو خدا نگهدار